سلام، به خبرهای این ساعت طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز سه‌شنبه ششم ماه سرطان سال 1391 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 26 ماه جون سال 2012 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر. تصمیم دادگاه ویژه رسیدگی به بحران مالی کابل بانک پیشین درباره فروش جایدادهای متهمان به بدهکاران این بانک. ادامه کم باشندگان ولایت غزنی در برابر طالبان. باجدار بریتانیا از مبادل شدن برخی از کشورهای خاورمیانه و مرکز آموزشی جنگجویان شبکه القاعده. شجاع زکی هستم با مشروع خبر همین ساعت. دادگاه ویژه رسیدگی به بحران مالی کابل بانک پیشین تا یک هفته دیگر درباره فروش جایدادهای متهمان و بدهکاران کابل بانک پیشین تصمیم خواهد گرفت. رئیس این اداره میگوید که تاکنون نزدیک به 350 میلیون دلار کابل بانک پیشین به دست آمده است و پول جایدادهای شیرخان فرنود و خلیل الله فیروزی سهامداران و رئیسان پیشین کابل بانک در افغانستان و دوبای بیشتر از 190 میلیون دلار تثبیت شده است. رئیس این دادگاه می افزاید که پس از به دست آوردن پول های کابل بانک پیشین، این دادگاه در برابر کیفر متهمان کابل بانک پیشین تصمیم خواهد گرفت. دادگاه ویژه رسیدگی به بحران کابل بانک برای بررسی پرونده کابل بانک پیشین به دستور رئیس جمهور ایجاد شده است، اکنون می کوشد برای فروش جایدادهای قرضداران و متهمان کابل بانک پیشین تصمیم بگیرد. تصمیم داریم که به روز یک شنبه آینده وقت با اونا و مسئولین مدیریت تصفیه کابل بانک موضوع را مطرح کنیم و بعدا باز هیئت قضایی شاید در مورد لیلام یا فروش جایداد منقول و غیر منقول مقروضین تصمیم اتخاذ. رئیس این دادگاه میگوید که جایدادهای شیرخان فرنود و خلیل الله فیروزی سهامداران و رئیسان پیشین کابل بانک به این گونه قیمت گذاری شدند. شرکت هوایی پامیر به ارزش 102 میلیون دلار، ذخایر حیرتان به ارزش 3 میلیون و 600 هزار دلار، 11 باب ویلا در دبی به ارزش 45 میلیون دلار، یک چرخ بال به ارزش 4 میلیون و 364 هزار و 370 دلار، 28 بسوه زمین در شهر نو کابل به ارزش 4 میلیون و 515 هزار دلار، کانتینرها به ارزش 360 هزار دلار، یک موتر لندکروزر ضد گلوله به ارزش 126 909 دلار، 5 باب دکان در سرای شهزاده، یک زمین در بامیان و 25 باب پارتمان در گلبهار سنتر به ارزش 3 میلیون و 500 هزار دلار. ما متعقین هستیم که اگر واقعا امی جایداد از اینا به فروش برسند و بعض تاسیسات و موترها و ارادجات کابل بانک فعلا به نزد نو کابل بانک نزد اونا قرار داره، اگه اینا فروش برسه کدام چیزی باقی نخواهد. در همین حال رئیس دادگاه ویژه رسیدگی به بحران کابل بانک میگوید که محمود کرزی و حسین فهیم دو سهامدار دیگر کابل بانک پیشین تمامی قرضه هایشان را پرداختند. آقای محمود کرزی تمام قرضه هایی که بوده همه را نظر به معلوماتی که کمیسیون تصفیه بانک ها بر ما معلومات ارائه کردن، همه حسابات خود با تکتانه اونا تصفیه کردن، صرف 9 میلیون دلار امریکایی از مدرک سم نزد آقای محمود کرزی باقی مانده که اونا هم روی بعض ملحوظاتی که هسته حاضر هستن با تصفیه حسابات خود و ها کذا در قسمت آقای حسین فهیم که اونا همه قرضه های خود تادیه کردن، صرف 4 میلیون دلار که باقی مانده از مدرک سهم اون روی بعض ملحوظات. در حال حاضر در پیوند به بحران کابل بانک پیشین در حدود 21 تن زیر پیگرد قانونی قرار دارند که از این میان 5 تن به شمول شیرخان فرنود و خلیل الله فیروزی زندانی هستند و از 5 متهم دیگر خبری نیست. اینکه با این همه تلاش ها پول های گم شده کابل بانک پیشین دوباره به دست خواهد آمد پرسشی است که پاسخ آن تا کنون روشن نیست. قیام باشندگان ولسوالی اندړ ولایت غزنی در برابر طالبان هنوز هم ادامه دارد. رهبری کننده این قیام هشدار می دهد هر کس و هر گروهی که با قیام آنان مخالفت کند با برخورد جدی روبرو خواهد شد و می گوید بانک بیشتر از 3 ماه از ایستادگی آنان در برابر طالبان می گذرد
تا کنون اندکترین کمک از سوی هیچ گروه به آنان نشده است. در این حال شمار از عالمان دین ولسوالی میگویند که قیام کنندگان فتوای جهاد را در برابر طالبان در این ولسوالی دادند. اینان کسانی هستند که به علت آزار و اذیت طالبان و جنگ افزارها دست بردند و در ولسوالی اندر غزنی در برابر آنان برپا خواستند. انجینر لطف‌الله کامران رهبر قیام باشندگان ولسوالی اندر ولایت غزنی است. وی میگوید که این قیام را در برابر طالبان از اول حمل امسال آغاز کرده است. این قیام در نخست از سوی 6 دانشجو آغاز شده است که اکنون در حدود 400 تن به این قیام پیوستند. در 10 سال مکتب ما، کلینیک ما، سرکی ما، شفاخانه ما، هر چیز سر بازار ما، همی کلی ما غلام شده ایم از هر طرف، نه دولت سر ما نگاه میکنه و نه طالبا، مجبور شدیم که دست به قیام بزنیم و این قیام هم به 6 نفر شروع کردیم، اون محصل بود کلگیش. این مرد شاید بزرگسالترین مرد در این ولسوالی باشد که در برابر طالبان به اندازه نیرویش استادگی میکند. انجینر لطف‌الله علت اصلی قیامش را در برابر طالبان بستن و سوختاندن مکتب‌ها، شفاخانه‌ها و دیگر نهادها از سوی طالبان می‌داند که سبب پیشرفت مردم در این ولسوالی می‌شوند. وی می‌گوید طالبانی که با آنان می‌جنگند بیشترشان خارجیان هستند. تو داخل بی تعلیم، بی سواد، بی علم او لتمدن لری وخیوی. خلق نن سبا په انټرنیټ غیږي، خلق نن سبا په دغه کې کوي، د مخ خلق دلته چې وګوري مکتب پې باندې بنده، مکتب نه پیژني. موږ هم طالبانو ته همدغه خواهش کړی و چې موږ مکتبونه راخلاص کړي، سړکونه راخلاص کړي، بازار راخلاص کړي، کلینیک راخلاص کړي او دا خلق آزاد ژوند ته پرېږدي. موږ د تاسې په څنګ کې ولاړ یو. بر بنیاد گفته های انجینر لطف‌الله با آنکه طالبان آنان را دست نشانده حکومت می دانند، اما در این مدت حکومت هیچگاهی به کمک آنان در جنگ با طالبان نشتافته است. فتوا دادن عالمان دین این ولسوالی برای جهاد در برابر طالبان جوانانی را که در برابر طالبان در این ولسوالی می جنگد نیرومندتر ساخته است. مو خپل موهید کې کوم طالبان لرو کوم مظالم سي دلته په دغو خلکو باندې سوي دي د شرعي احکامو په بنا باندې موږ دا لازمه بللې ده چې د دې په مقابل کې قیام وشي. قیام فرض ده. ګوره مکتب مې بند ده، دوکان مې بند و، کار مې بند ده، مزدوري ته نه وم خلاص، کورونه سوادي، قرآن شعرونه په سوادي، ته دا څه شی راته دغه ورکړې چې آیا دا به خدای شرعت وایي چې دی دا قرآن شریف نو وسوځي او زه دې مسلمان خلاف ورته نشم، زه مسلمان یم، زه ما ما وزن او زه یم انجینر لطف‌الله و همراهانش نه تنها در برابر طالبان می جنگند، بل بر بنیاد گفته های آنان با هر کس و هر گروهی که سبب ایجاد فساد و آزار و اذیت مردم می شود به نبردشان ادامه خواهند داد. با آنکه آنان مخالفتی با قانون اساسی کشور و دولت ندارند، اما تاکید می آرزند که در برابر افراد مفسدی که در حکومت هستند و سبب افزایش فساد می شوند سخت خواهند جنگید. اولین دخمنان خو سیدی اسلام دی، اگر امریکای هندی، او دوم دخمنان هم طالبان دی مخبه دا اوز موقف کچ کنید. دولتی هم تنگه؟ دولت سرخت روز پر مخکم مشکل نلار بودی دارد. یکی از پسران کاکای انجینر لطف‌الله در بند طالبان است. خانواده وی تا کنون در باره او هیچ چیزی نمی داند. بر بنیاد گفته های پدر این پسر، پیش از این دو پسر وی که با طالبان هیچ پیوندی نداشتند در حدود 3 سال در زندان بگرام زندانی بودند. دینی سبکونه ویلی دی بیا مدرسه که سبک ویل بیا پمو باندې چاپه دی امریکایانو له طرفه ول بیا د شپې بس یو لالته خونه له غوسره چاتس نس وای ویل تاسو سره پختو ویل سو هغه خونه په پختو باندې نه پیږي بس ته یو د شپې یو دغه وراره می وده او دوه می زمانو. این هم خانه کاکای انجینر لطف‌الله که از سوی طالبان آتش زده شده است. قول مال دغه تلاشک وای ووزه وای ووزه چې زه ووتم پوغ جناس او مغنالی وسو اتی بیل را واسته اتی تیل وش سیمی سیمی تولی وش دغه خلک لوغونه د روسانو په وخت کې موږ یو ور مخکې یو کورس وځېدلی په همدې ساحه کې و خو موږ بیا دا بل جوړ کړو. هغو هغه قرآن کریمونه کتابونه را اخیستي وو په یو اخور کې پیزای ورته ورکړی و په یخی و نور کور ته ور راچولی و خو دې کتابونه را ایستلي بیا هلته باندې تیل پیتو کړي ور ورچ. بر بنیاد گفته های رهبر این قیام مردم توانستند که در این مدت در حدود 12 روستای این ولسوالی را از نفوذ طالبان پاکسازی کنند و نیز 121 طالب را بکشند. مردم این ولسوالی نیز در این نبردها تا کنون 5 کشته دادند.
کار ساخت بخش نخست بند کمال خان در ولایت نیمروز به پایان رسید. وزیر انرژی آب میگوید که دو بخش دیگری این بند تا 3 سال دیگر تکمیل خواهد شد. با این بند 80,000 هکتار زمین را در این ولایت آبیاری خواهد کرد. در این حال ولی نیمروز میگوید که یگانه راه نجات مردم این ولایت است پناه بردن به دیگر ولایت ها آوردن آب به نیمروز است. از سوی دیگر فرمانده پلیس نیمروز از کمبود نیروهای پلیس برای تامین امنیت این بند شکایت میکند. بند کمالخان در ولایت نیمروز یکی از بندهای بزرگ آبگردان کشور است که کار ساخت آن 9 ماه پیش با هزینه وزارت انرژی و آب آغاز شد. قرار است این بند پس از تکمیل شدن 9 مگاوات برق تولید نماید و 80,000 هکتار زمین زراعتی را آبیاری کند. اکنون با آیت ویژه از وزارت انرژی و آب برای بررسی کارکردهای این بند به ولایت نیمروز سفر می کنیم. وزیر انرژی و آب میگوید که به دلیل استفاده نشدن آبهای دریای هلمند در نیمروز باشندگان شمار از ولسوالی های این ولایت خانه هایشان را ترک کردند و ده ها روستا زیر طوفان خاک و شن مدفون شدند. وی تاکید می‌ورزد که با تکمیل شدن این پروژه دوباره این روستاییان به مزارعشان برخواهند گشت. بعد از مرحله دوم که فعلا به دولت لبیست در 3 ماه آینده کار شروع خواهد شد. بعد از مرحله دوم مرحله سوم خواهد بود که مرحله کانال ها و استفاده از بند خواهد. در همین حال والی نیمروز و شمار از نمایندگان این ولایت در پارلمان ساخت بند کمال خان را یگانه راه نجات باشندگان این ولایت می دانند و تاکید می ورزند که سرازیر شدن آب در جویبارهای نیمروز زندگی باشندگان این ولایت را دگرگون خواهد ساخت. واقعا اگر بند کمال خان دست را بیش از 8,000 هکتار زمین زیر کشت و زر می دهد نیازی به گندم دنیا هم نخواهد پیدا کرد. یک بند تاریخی سیاسی اقتصادی هست که بر حیات مردم افغانستان بسیار مهم بوده، بخصوص در منطقه نیمروز فراه هلمند میتونه از ما بعضی مستفید شود. از سوی دیگر فرمانده پلیس نیمروز از کمبود نیرو برای تامین امنیت این بند سخن میگوید. جور داره که یک کندک تقریه شده که عبارت از 500 نفر و 400 نفر یا از پلیس یا از اردوی ملی ضرورت است که در بند کمالخان مستقر باشه. ولایت نیمروز یکی از ولایت های بزرگ و یکی از ولایت های کم نفوس افغانستان است. در 30 سال گذشته به دلیل نبود آب آشامیدنی و آب زراعتی در این ولایت شمار زیادی از باشندگان نیمروز این ولایت را ترک کردند و بخش های زیادی از زمین های زراعتی ولایت نیمروز به بیابان های بی آب و علف بدل شده است. احمد جودی، زیار جاهی، طلوع نیوز، ولایت نیمروز. در حالی که پاکستان از فراخواندن معاون سفیر افغانستان برای پاسخگویی درباره کشته شدن 13 سربازش خبر میدهد، وزارت امور خارجه افغانستان میگوید که پناهگاه امن حراس افغانان در بیرون از مرزهای افغانستان هستند. وزارت امور خارجه افغانستان میگوید که کابل در رابط دیپلماتیک با کشورهای همسایه انتظار مشابه دارد. در این حال برخی از احزاب سیاسی میگویند که در چنین رویدادها نفوذ سازمان استخبارات نظامی پاکستان سبب خاموشی کابل در برابر اسلام آباد شده است. کابل و اسلام آباد بر فعالیت های حراس افغانان در بخش های مرزی هموار انگشت انتقاد را بر یک دیگر نشانه می گیرند. در تازه ترین رویداد که 13 سرباز پاکستانی از سوی حراس افغانان در بخش های دیر بالا کشته شدند، اسلام آباد این کار را به طالبان افغان پیوند داده است و وزارت خارجه این کشور معاون سفیر افغانستان را در پیوند با این رویداد فرا خوانده است. اما بعدتر تحریک طالبان پاکستانی مسئولیت این رویداد را پذیرفتند. بارها گفته شده که افغانستان قربانی بزرگ تروریسم است در منطقه و طبیعی است که بیش از هر کشور دیگری ما در سالیان گذشته متضرر بودیم از حضور تروریسم در منطقه. همه میدانند که پایگاه های تروریسم در بیرون از مرزهای افغانستان هست و همیشه از این موضوع مردم افغانستان رنج دیدند. گفته های هم وجود دارند که در کنار دولت افغانستان احزاب سیاسی نیز از ادامه فعالیت های حراس افغانان پاکستانی در خاک افغانستان واکنش نشان ندادند و گفته می شود که بسیاری احزاب سیاسی در تلاش دستیابی به قدرت سیاسی هستند تا مبارزه با چالش ها. ائتلاف های سیاسی تا جایی که مقدور بوده و لازم بوده ایجاب می کرده واکنش های خود در برابر حوادث و رویدادها داشتند و فراتر از او در توانشان نبود، یعنی مسئولیت های حکومت افغانستان، دستگاه دیپلماسی افغانستان نمیتونسته که احزاب سیاسی انجام بده. ما خواستار از این هستیم که واقعا در همچون
در همچو ساعت باید اقدامات بسیار مؤثر و مثبت برقرار شود و گرفته شود، به خاطر از اینکه هر قدر ما بخوایم که تضرعانه به این قضیه بپردازیم همه قدر ضعف ما را نشان میده و همه قدر دامن تجاوز یا دامن دخالت کشورهای همسایه وسیع‌تر میسازد در امور افغانستان و این به ثواب مردم افغانستان و ملت افغان نیست. افغانستان بارها گواه این گونه رویدادها بوده است. هرچند مسئولیت این رویداد را تحریک طالبان پاکستانی گرفتند، اما ظاهرا دولت افغانستان کمتر از حمله های هراس افغانانه که در پاکستان پناهگاه دارند چنین واکنش نشان داده است. از سوی هم قرار است فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان به روز چهارشنبه به اسلام آباد برود. گفته می شود که چگونگی مبارزه با هراس افغانی و باز شدن راه های تدارکاتی ناتو از موضوعات محوری میان فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان و مقام های پاکستانی خواهد بود. افغانستان سند را در نشست توکیو به جامعه جهانی خواهد داد که در برگیرنده دیدگاه های راهبردی کشور خواهد بود. سخنگوی وزارت امور خارجه میگوید که در این سند حکومت تعهدات جدیش را برای آوردن اصلاحات در نهادهای دولتی به ویژه در زمینه حکومت داری خوب روشن ساخته است، در حالی که در طرح دورنمای راهبردی برای دهه تحول که از سوی وزارت مالیه ساخته شده است درباره مبارزه با فساد داری چیز روشنی گفته نشده است. اما وزارت امور خارجه میگوید که حکومت داری خوب همه موضوعات را در بر میگیرد. در کنار نگرانی‌های جدی درباره افزایش فساد اداری در کشور، در طرح دورنمای راهبردی برای دهه تحول که سوی وزارت مالیه ساخته شده است و نسخه از آن به طلوع نیوز رسیده است، قرار است این طرح در نشست توکیو داده شود. هیچ گونه تعهد روشن از سوی افغانستان در پیکار مبارزه با فساد اداری دیدن نمی‌شود. اما وزارت امور خارجه می‌گوید که حکومت افغانستان در این نشست افزون بر سپردن تعهدات در پیکار مبارزه با فساد اداری تعهد خواهد کرد که این کشور پس از این یک دولت پاسخگو خواهد بود. به امکان داره که به هر حال کاستی های در ساختار اقتصادی یا اداری ما همچنان که در سایر کشورهای جهان وجود داره موجود باشه، اما در کنفرانس توکیو دولت افغانستان یک سند به جامعه جهانی ارائه میکنه که دیدگاه های استراتژیک افغانستان در مسائل مختلف به ویژه در عرصه‌های اقتصادی در او درد شده و همچنین یک دیدگاه واقع بینانه برای دستیابی به یک افغانستان با ثبات و با صلح است. در این طرح به شمار از نیازمندی ها و تغییراتی که قرار است در کشور به میان آید پرداخته شده است. اما درباره برگشت پناهجویان افغان و مبارزه با مواد مخدر که چه هزینه خواهد برداشت چیز گفتن نشده است. مسئله مهاجرین در این سند سرش توجه شده، ذکر شده، مثل که وزارت امور مهاجرین اونها یک استراتژی آماده کردند، جنف امر جامعه جهانی استراتژی شریک ساخته شد. ما همچنان در این سند می‌دانیم یکی از چالش‌های اساسی مسئله مهاجرین برش اشاره کردیم. قرار است این نشست با شرکت بیش از 70 کشور جهان به روز 18 ماه سرطان در توکیو برگزار شود و این نشست را افغانستان و ژاپن رهبری خواهد کرد. رئیس سازمان امنیت داخلی بریتانیا هشدار می‌دهد که برخی از کشورهای خاورمیانه و شمال آفریقا به مرکز آموزشی جنگجویان شبکه القاعده مبدل شدند و می‌گوید در کشورهایی که رهبران آنها در نتیجه خیزش‌های مردمی از قدرت برکنار شدند، اکنون جوانان افراطی غرب و شمول شهروندان بریتانیا در این کشورها برای حمله بر بریتانیا آموزش داده می‌شوند. هرچند خیزش‌های مردمی در تونس، لیبیا، یمن و مصر که به سرنگونی حکومت‌های خودکامه در این کشورها انجامید از پشتیبانی غرب برخوردار بودند، اما اکنون رئیس سازمان امنیت داخلی بریتانیا در نخستین سخنرانیش پس از 2 سال از موجودیت مراکز آموزشی جنگجویان القاعده در این کشورها سخت نگران است و می‌گوید که این کار تهدید در برابر امنیت داخلی بریتانیا به شمار می‌رود. امروز بخشای از جهان عرب یک بار دیگر به مکان مجاز برای القاعده مبدل شده است و این یک مسئله نگران کننده است. رئیس سازمان امنیت داخلی بریتانیا می افزاید که هرچند خیزش‌های مردمی در تونس، لیبیا، یمن و مصر امیدواری ها را برای ایجاد یک خاورمیانه بیشتر دموکراتیک افزایش داده است، اما القاعده که 22 سال پیش در افغانستان جابجا شد و پس از سرنگونی رژیم طالبان به پاکستان رفته است، اکنون یک بار دیگر تلاش دارد تا در جهان عرب جای پا پیدا کند. این نگرانی ها در حال ابراز می شوند که تا کنون تلاش های جامعه جهانی برای پیدا کردن یک راه حل به بحران سوریه نتیجه نداشته است و اخیراً حکومت بشار الاسد از حضور القاعده در این کشور نیز خبر داده است.
این بود خبرات این ساعت. از توجهتان جهان سپاس. از شما دعوت میکنم که با برنامه های دیدنی طلوع به شبکه جهانی طلوع نیوز باشد. وقتتان خوش. خدا نگهدار.